عرض ادب به ویدیو دیگه. در تلویزیون اسمارت است، ایسی صداش مشکل داره و یا ایسی خودش هم به بازار پیدا نمیشه یا میکشیم و یا جاگزین باش پیدا میکنه به نام امپلیفای. این 12 ولتمی داره، دیگه اوت داره که به ستاره راست و چپ اما لیفت و رایت و بتونم اینپوت آیو داره. کنه زیر تشخیص میدیم کدام کنش در کجاست، کنه که واسه کدام رو شما آسان تر باشه. منفی از مابین میگیریم و دیم بخش اینپوت یا فریکانس صدا است و این دیگه هم امو اینپوت یا امو فریکانس ساده بالا اسپیکر چپ و راست است. یک لانش راست بود، یک لانش هم چپ. اینجا میمونه 4 دانه لاین که از منفی و مثبت یک لاسپیکر، منفی و مثبت لاسپیکر دوم و امو به حساب اوتپوت صدا و دو لاین دیگر بر از این برق 12 ولت برش میدیم. با از طریق از برق خود ایسی از چی کنه فعالیت کنه یا همون کار پروسش انجام بده. یعنی هم بجای لاسپیکر رو وصل کردیم منفی بوده یا لاسپیکر دومش است. اون طرف کویل وصل میکنیم و صدا را فلتر کرده. اینجا چک کردیم که منفیش کدام است. الان ما کنده شده پس دوباره رو وصل میکنیم و منفیش هم پس از جا میگیریم یکم جای آزادتر است و مثبتش هم از جا میگیریم. تقریبا تخت ما آماده است. این میریم چک میکنیم باز در یک لابراتوری به چیز مزه یا در کاغذی که او را میپوشانیم تا کپیسر یا پاشارد نشه و جاگزین میکنیم میدیم. گفتن ما دوستایی به بیشترین تختا کار میکنه، چه اسمال باشه، ساده باشه، تختا یونیورسال باشه، تختا دیجدار باشه. چنل ما لایک و سابسکرایب کنید دوستا. وقت تصویری بگیره زنگ بزن دیگه منتظر چی هست؟ اون حالا به ما زنگ میزنن. بفرمایید. پدر کلام همراه یه پدرم درباره چیزای خوب گپ بزن. وضعیت اینجا را نباید برش بگویی. بیا زو به جز رو گفتن دیگه کاری از دست ما ساخته نیست. نمیشه که گپ بزنیم مدیر صاحب. بسیار با تشویشت است. اگه امروشون گپ نزنی باز بیشتر با تشویشت میشه بچه. فکر نکنم اما اگه شما میخواین درست است.